به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزتون خوش باشه و اگر در زندگیتون چیزی رو از دست دادید که به شدت شما رو ناراحت کرد، این رو بدونید که زندگی هیچ وقت بدون اینکه یک چیز خوب ازتون بگیره یه چیز خوب دیگه بهتون نمیده. ما باید از دست بدیم تا بتونیم به دست بیاریم و این چرخه همیشه و در تمام مراحل زندگی ما در جریان هست و ادامه داره. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، ازدواج و طلاق، مسافرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. معاشران گره از زلف یار باز کنید، شبی خوش است بدین قصه‌اش دراز کنید. حضور خلوت انس است و دوستان جمعند، و ان یکاد بخوانید و در فراز کنید. رباب و چنگ به بانگ بلند میگویند، که گوش هوش به پیغام اهل راز کنید. به جان دوست که غم پرده بر شما ندارد، گر اعتماد بر الطاف کارساز کنید. میان عاشق و معشوق فرق بسیار است، چو یار ناز نماید شما نیاز کنید. نخست موعظه پیر صحبت این حرف است، که از مصاحب ناجنس احتراز کنید. هر آن کسی که در این حلقه نیست زنده به عشق، بر او نمرده به فتوای من نماز کنید. و اگر طلب کند انعامی از شما حافظ، حوالتش به لب یار دل نواز کنید. خب دوستان، این غزل حافظ در کمال سادگی سروده شده و توی اون صحبت از شب خوش هست که دوستان و یاران در خلوت نشستن، با هم جمع شدن و در اون چنگ نواخته میشه. در ادامه غزل حافظ به جان دوست قسم میخوره که چاره خلاصی از دست غم و غصه اعتماد کردن به لطف کارساز و پروردگار بزرگ هست. اما در تفسیر این غزل حافظ براتون توصیه هایی داره. اول اینکه اون چیزی که براش نیت کردید و در دلتون میگذره برای شما ارزشمنده، پس باید بهایی در خور اون هم پرداخت بکنید. و حافظ بهتون توصیه میکنه که حتما سعی کنید از افراد ناباب دوری بکنید. بدون مهرورزی، بدون محبت و عشق زندگی براتون سخت میشه. پس سعی کنید به اطرافیانتون محبت کنید و خودتون رو از چشم زخم تنگ نظران و حسودان دور نگه دارید و سعی کنید هر چیزی که باعث افزایش حس حسادت در دیگران میشه رو از چشم اونها دور نگه دارید. حافظ میگه فال نیکی برای شما اومده، سعادت در انتظارتون هست. به خدا توکل بکنید و بدونید که با توکل به خدا میتونید به مشکلات و سختی ها غلبه کنید. روزهای خوبی رو در پیش رو خواهید داشت، به شرط اینکه همونطور که گفته شد سخت گوش باشید، از افراد ناباب دوری بکنید که خدای نکرده شما رو از مسیر اصلیتون منحرف نکنند و به هر کسی که میرسید سعی کنید محبت کنید و اگر کاری از دستتون برمیاد برای اطرافیانتون و نیازمندان انجام بدید. حافظ میگه قدر و ارزش زندگیتون، لحظاتتون رو بدونید و بی خودی با لجبازی و وسواس اون رو هدر ندید. انسان خوشبخت کسی هست که
در ناخوشی هم به دنبال خوشی ها باشه و در غم هم به دنبال شادی باشه و بتونه شاد زندگی بکنه، چون در واقع مراد در بیمرادی هست و اینها همه به هم پیچیده هستن، با هم هستن، جدا نشدنی هن و باید بدونید که قصه خوردن دردی رو دوا نمی‌کنه. اگر دل کسی رو شکستید ازش دلجویی بکنید و نذارید کدورتی در دل کسی از شما باقی بمونه. دوستان اگر نیت تغییر شغل و تغییر مکان داشتید، باید بگم پیشنهادهای خوبی در انتظارتون هست و اتفاقات خوبی براتون رقم میخوره. و اگر نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم در یک معامله سود میبرید. حالا خرید و فروشش خیلی مهم نیست، اما مراقب باشید، چون شخصی در این معامله پا میذاره که قصد داره به شما ضرر و زیان برسونه. با دقت و با هوش این معامله رو انجام بدید. و اگر نیت فرزند داشتید، باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه. دوستان اگر نیت احساسی داشتید و از طریق کسی اقدام کردید، یعنی کسی رو واسطه انجام دادید که با شخص مورد نظرتون صحبت کنه، حافظ میگه ظاهراً سربسته جواب نه رو از این و اون شنیدید، اما هر کاری میکنید به زور، به اصرار، به مال و ثروت متوسل شدید که بتونید این کار رو عملی بکنید و جواب مثبت رو بگیرید. حافظ بهتون توصیه میکنه که بیشتر از این اصرار نکنید، چون هر کاری رو نمیشه با زور و مال و ثروت انجام داد و بهتره کسی رو برای خودتون پیدا بکنید که قدرت درک شما رو داشته باشه، بتونه تو مسائل مختلف همراه و همقدم شما باشه و بتونه شما رو به سمت پیشرفت کردن هدایت بکنه. توی این مورد بهتر اصرار نداشته باشید. و در انتهای این غزل هم حافظ توصیه میکنه که روزگارتون رو با خوبی و خوشی سعی کنید سپری بکنید و از افراد درو و ریاکار دوری بکنید. دوست و دشمنتون رو بشناسین و در مسیری که قدم میذارید در راه رسیدن به هدفتون سعی بکنید خودتون هم از ریا و دورویی دوری بکنید. دست از لجبازیتون بردارید. یأس و ناامیدی رو به دلتون راه ندید که ایام شادی و سعادت شما نزدیکه و در زمان خوشی هم مثل ایام سختی خدا رو از یاد نبرید و از یاد خدا غافل نشید که در ایام سختتون چقدر ازش کمک خواستید و چه جاهایی به داد شما رسیده و شما رو کمک کرده. و این رو بدونید در مورد کاری که قرار هست انجام بدید، در مورد نیتتون، توصیه حافظ به شما اینه که بیشتر از عقل و فکرتون استفاده بکنید تا احساستون. سعی کنید توی این مسئله خیلی احساسی پیش نرید و با افرادی که میدونید دلسوز هستن و میتونن شما رو راهنمایی کنن حتما مشورت بگیرید و از راهنمایی های اونها در این راه استفاده بکنید. دوستان عزیزم ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من قرار دادید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه، فارغ از این که فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحتترین کاری که میتونید بکنید تا به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.